حالا من میخوام برم به آقای شوستر بپردازم که دیدی میگن شما داشتید کچلی میگرفتید، ساس و کپک زده بودید همتون و پدر مادراتون تا رضا شاه اومد براتون بانک بزنه. دوستان این مقداری حالت دروغ داره. قبل از اون مجلس محترم خود ما اومده چیکار کرده؟ یک فرد بسیار توانمند آمریکایی رو آورده و میخواد امور کشور رو به راه بکنه به نام آقای مورگان شوستر. ببینید آمریکایی معروف مورگان شوستر در مه 1911 به ایران آمد و هدایت هیئتی از 5 مشاور مالی را بر عهده گرفت. حدود 6 ماه بعد از آن که به طور رسمی درباره این مأموریت تماس گرفته شده بود، یعنی 6 ماه قبل، نمایندگان مجلس به این شوستر گفتن بلند شه بیا. این بعد 6 ماه خودش آماده کرده اومده ایران. او بین 7 تا 8 ماه در تهران ماند. قانونگذاران در استخدام این خارجی معتبر در نهایت قصد داشتند تا به مشکلات مالی، فساد، امتیازات بی‌رویه برخی طبقات و هر گونه دخالت خارجی پایان دهند. یه مسئول مالی آمریکایی رو آورده که یک آدم بسیار توانمندیه، یه بارکی میخواد امتیاز طبقه اشراف رو قطع کنه، دست درازی های خارجی ها رو قطع کنه، رشوه گیری ها رو قطع کنه، فرار مالیاتی رو قطع کنه. بابا یه بارکی بگو میخوای انقلاب دوم بکنی. همه کاسلیسا، همه وابستگان با خارجی، خود عمو این آقای تزار، اینا همه ناراحت میشن که این کارا رو میخوای بکنی. به طور خلاصه آنها میخواستند تمامی مشکلات دموکراسی جوان خود را که با آن روبرو بودند به تدریج حل بکنند که این کار منافع و توازن قدرت را به شدت تغییر میداد، همانطور که در یادداشت‌های شوستر به آن اشاره میشود. خود مورگان شوستر مطالب مینویسه، میگه این کارا که من می‌خواستم بکنم، میدونی چند نفر کهیر میزدن، چند نفر خودکشی میکردن. اما این همچنین نشان دهنده فاصله فرهنگی میان مشاور آمریکایی با وضعیت جامعه سنتی، طبقاتی و برخی افراد فاسد در ساختار پیچیده‌ای از وفاداری به پادشاهی و حقوق خانوادگی و طبقاتی بود. آقا ایران اون موقع یه سریا طبقه اشراف بودن، بعد دلاراست چیلاشون، یکی شاه بود، یکی کاسلیس بود، یکی چه میدونم وابسته به خارجی بود. این کارا رو که نمیتونیم به این سرعت، اینجا همه سکته میزنن. که یه فیلمی ساخته بود مهران مدیری، بعد این آقای سیامک انصاری بود، رفته بود تو دربار شاه میخواست مالیات بگیره، نمیدونم دیدید یا نه. اینقدر مسخره بود، همه تب کرده بودن. پدر سوخته، از حساب ما میخواهی اطلاع پیدا کنی. خیلی قشنگ اون تیکه هایی که میخواد نظمو بیاره. این سیامک انصاری با ما این آدم منطقی میره اونجا میگه ما درآمداتون رو اعلام کنید، همشون میگن ورشکسته ایم. تمام تجهیزات سلطنتی از تو کاخ شاه جمع میکنن، رو زمین خالی میشینن، خاک میریزن تو سر خودشون. اینا صحنه خنده داره. بعد بهشون میگه بابا اموالتون چی شد، طلاهاتون چی شد؟ گفت ما از اول همین بودیم، بدبختیم، به ما یه کمکی بکن. شما که نمیتونی اینا رو برداری به طبقه اشراف و اینا حساب کشی کنی ازشون. میگه این نشون میداد که این آمریکایی بنده خدا فکر کرده مثلا سوئیس اومده، میخواد یه چیزای منطقی رو اینجا بار کنه. بعد میگه اینا سلسله وفاداری داشتن. یعنی چی؟ دیدی آقا مثلا با پادشاه خان صحبت میکنیم، مثلا میگه تو چه گویی هستی که در برابر رضا شاه دوم، سیروس پنجم صحبت کردی، حتما اون چیزی میدونی تو نمیدونی. باید نوچه، ببین گفتمان پادشاهی باید نوچه باشی. اینجا اسمش بذاره وفاداری. تو یک وضعیتی که اینا شهروندهای طبیعی نیستن، نوچن، کاسلیسن، تو میخوای قانون مدرن بیاری؟ قانون نداریم ما اینجا، قانون حکم ما اینه. یعنی این فرهنگ کاسلیسی حتما تو کلافاس کسایی که بودن تجربهشو کردن. مثلا میگم آقا به نظر من ایران درش مثل انقلاب مخملی نیست، چون در انقلاب مخملی که شاهزاده رضا پهلوی فرموده 0 نفر کشته شده، در ایران هر چند سال یه بار 1500 نفر میکشن. میگه مردی که اولاغ تو میفهمی شاهزاده نفهمیده. یعنی مبناش اینه که ما دو تا طبقه خاص داریم، طبقه آدم احمقا مثلا ماها که بابامون شاه نیست، و طبقه شاهان و کاسلیسای شاه. این خیلی فرهنگ تکان دهنده ولی واقعیه. میگه این شوستر بلند شده اومد اینجا فکر کرده سوئیسه. اینجا نویسنده میگه انگار خیلی جامعه ایران نمیشناسه، میخواد اینا رو بار کنه به اینجا. میگه واقعیات یک جامعه به شدت سنتی و طبقاتی. سنت اینجا کلمه بدی ها، سنت مثلا سنت کاسلیسی، سنت چکملیسی، مثلا روسا رو نوکرشون باشیم، وابسته باشیم. این آقا انگلوفیله، او یکی روسوفیله، این وسط بازه. خب با اینا نمیتونی تو بری جون شهروندای عادی محترمی که نیستن به اون معنی. منظورم با این کاسلیسا هستن، نه که مردم عادی. تو به اینا که نمیتونی حساب کشی کنی. در آن روابط پیچیده وفاداری و حقوق خانوادگی و طبقاتی برای افراد وجود داشت که از هیچ منطق قانونی پیروی نمی‌کرد. میگه آقا یه سری منافع بود که با هیچ تکست بوک قانونی تو نمیتونی ببینی، بعد میخوای اینا رو اجرا کنی. خب وحشی میشن. میره با روسیه صحبت میکنه، میگه اصلا بیا اصلا اشغال نظامی کن، خلاصمون کن. این دیوونه‌ها میخوان از ما حساب کشی کنن.
این نتیجهش اینه دیگه. با وجود تحقیرهایی که شوستر نسبت به دیگر مشاوران نشان میداد، به خصوص بلژیکی ها و فرانسوی ها، برخی از پروژه های آنها را نیز اجرا کرد، زمانی که تلاش کرد یک اداره مالی مناسب و مالیات بر درآمد را برقرار کند. این شوستر آمریکایی که میگه بابا اینا چه اراذل و باش آوردی، اول میگه اینا رو تحقیر کرد، میگه ولی بعضی از ابتکار عملاشون رو مجبور شد بپذیره. چرا؟ به خاطر اینکه برای بچه‌هایی که تو دربار بودن و روحانیون و اینا که آدم حسابی نبودن که بپذیرن چیز درستی رو اجرا کنی، مجبور شد بعضی از اون ابتکار عمله اونا رو بپذیره. اجرای این مالیات که بیش از یک قرن بعد هم محقق نشده، میگه شوستر انقدر قوانین مالیاتی و بانکیش تمیز بود که یک قرن بعد هنوز هم محقق نشده، ایران امروز محقق نشده. ایرانیان به ویژه دموکرات‌ها توانایی انتقادی خود را از دست می‌دادند و هر مشاور اروپایی مگر شاید او روسی انگلیسی بود یا آمریکایی را بدون قید و شرط می‌پذیره. بعد میگه ایرانی‌ها یه مقداری وا داده بودن، چون ما پیشرفت نکرده بودیم. وقتی شوستر میومد میگفت کار الفو بکنید، همه خفه خون میگرفتن. بهش نمیگفتن آقای شوستر مثلا بیا اینا رو بشناس، مثلا این درباری‌ها رو، این روحانیون و این انگلزاده‌ها رو، اینا رو بشناس. فکر میکردن چون شوستر میگه این کارو بکنیم همه باید سکوت کنن تا به اون کار بشه. البته بدبختو دلسوز بودن، خیال میکردن مثلا شوستر موفق میشه اون سیستم مالیاتی رو اجرا کنه و ایران میره جلو. میگه اینجا ایرانیایی که اونجا بودن بعد به شوستر میگفتن که مثلا فلان چیز پیشرفته‌ای که تو آمریکا داره میشه، اول باید این خرعلاقا رو آموزش بدیم، این راندخارا و این مسائل یه کارشون باید بکنیم وگرنه کارشکنی میکنن. شوستر احساس همدردی میکرد با آزادیخواهان و قانونگذاران ایرانی. تلاش‌های او برای تدوین قانون مالی منظم برای حفاظت در برابر دخالت‌های خارجی و قابل اجرا بودن آن، چالش‌هایی را در ایران ایجاد کرد که تا آن زمان تجربه نشده بود، زیرا هیچ مدرنسازی اداری واقعی در ایران محقق نشده بود. شوستر اومده بود، رفته بود به حساسیت برانگیزترین بخش، یعنی پول، می‌خواست اونجا رو قانونمند کنه. پژوهشگر تاریخ میگه تا اون زمان اصلا تو هیچ زمینه‌ای ما مدرن نشده بودیم. در هیچ کجای بوروکراسی اداری ما اساسا مدرن نبود، آموزشش نبود، شعورش نبود. بعد یهو رفته سر مثلا اصحاب ثروت و قدرت میخواد بشینه اونجا مسائل رو به نظم بیاره. اصلی ترین مخالفان شوستر افرادی بودند که وابستگان به خارجی، یعنی همین انگلیس و روسیه هستن. خیلی طبیعیه. نمایندگی روسیه و بریتانیا به صورت خیلی کوتاه و مختصر. نیروهای روسی که تبریز را در آوریل 1909 تو پرانتز آزاد کرده بودند، بخوانید اشغال کرده بودند. با وجود وعده هایی که میدادن از آنجا خارج نمی شدن. هی میگفتن میریم، هی دوباره نمی رفتن. در عین حال انگلیسی ها سعی در محدود کردن قدرت خزانه‌دار کل شوستر داشتن. نگاه کن تو رو خدا، اصلا معنی میده این حرف؟ روسیه اومده تبریز رو اشغال کرده، بیرون نمیره. انگلیس میخواد قدرت های شوستر رو محدود بکنه. اصلا به انگلیس چه؟ خب یعنی چی؟ مجلس یه آدم کارشناس آمریکایی آورده کارا رو به سامان کنه، انگلیس میگه نباید یه سری کارا رو به سامان کنه. این همون انگلیسیه که درجه سرلشکری به رضاخان میده که رضاخان ما رو تو شپش در میاره، میدونی؟ این همونه. اگر رضاخان نبود ما ارزه نداشتیم بانک بزنیم یا راه هم بکشیم، بلد نبودیم. حتی ارزه نداشتیم یه کسی مثل شوستر رو استخدام کنیم او برامون بکنه. گفتیم که سردار اسد و اینا و اون یکی رئیس دولت، اینا یکیشون انگلوفیل بود یکیشون روسوفیل بود و این تناقضا کار دست ما میداد دیگه. تو نمیتونی هم ملی باشی هم روسوفیل باشی هم انگلوفیل باشی، خب نمیشه که. اینجا میگه این دولت خودش با مجلس به اون معنی همراه نبود. ببین مجلس قدرتش تو اینه، مجلس نمایندگان مردم در انظار عمومی موضوعات رو به بحث میذارن. این جادوی مجلس تو اینه. توی اون جلسه ای که دارن با هم بحث میکنن وطن فروشی خیلی احتمالش پایینه، ولی وقتی میری درا رو میبندی احتمال هر چیزی هست. بنابراین دولت به اون معنی اوکی نبود. بنابراین انگلیس اومد چیکار کرد؟ پیشنهاد وام 1.25 میلیون پوند رو به دولت داد با این هدف که شوستر محدود بشه و گفت که بازپرداخت آن توسط بلژیکی به نام موراندر مدیریت بشود و به این ترتیب تلاش کرد تلاش شوستر را تضعیف بکند. این داستان کل تاریخ ماسا. ما خواستیم بریم جلو، یعنی مردم خون دادن، جون دادن، رفتن کارا رو به سامان کنن. انگلیس و روسیه منفجر کردن به کمک کی؟ انگلوفیل ها و روسوفیل ها. یعنی همیشه شما اونجا یه دلالی داری که نشسته یه پولی میذاره جیبش کشور رو به فنا میده. کل داستان این تاریخ تا اینجا که من اومدم همش همینه.
یعنی دخالت خارجی و البته مذهبم که طبقه روحانی قربونش برم کلا هماهنگن دیگه. مثلا رأسشون که سید بهبهانی باشه پول میگرفت از چی؟ انگلیسی‌ها. این تاریخ ماست. حالا من اینا رو میگم میخونم بعد زجر میکشم، میبینم تمام فعالان ما همشون وابسته به خارجی ان. امروز من نمیشناسم کسی که کدوماشونن که مستقلن. واقعا مستقل چی ان؟ چی کار کردن تو این شبکه‌ن، تو اون تینک تانکن، ایورن اونورن؟ خب چرا؟ بخاطر اینکه آقا نیروی ملی نیستن، نیروی دلسوز واقعی نیستن. اینا ویترینن. ویترین. ببین بزرگترین ویترین جهان دست کیه؟ آخوند. ویترین تزویر مذهب دیگه. تمام اینا هم یاد گرفتن، درست مثل آخوندا تزویر میکنن، هیچ کاری نمیکنن ولی ویترین ها برق میزنه، زیباست. همین مسئله رو ما در تمام تاریخمون داریم میبینیم. علاوه بر این در 16 دسامبر 1910 دولت اولتیماتومی گرفت که در مورد عملیات شوستر بود. بریتانیایی‌ها اولتیماتوم داده بودند که باید نگهبانانی را بپذیرید و در جاهای مستقر بکنید، پول آنها را بدهید ولی ما فرمان به آنها بدهیم. ببین این حرکت اول انگلیس میکنه، میگه یه سری نگهبان میاری، پولشو از بودجه ایران میدیم ولی دستورشو از عموت میگیره، از حاجیت میگیره. این پروفسور انگلیسه. حالا جلوتر که میریم دیگه کلا میزنن زیر کاسه اشغال نظامی، از این بحثا ها فعلا روشون نیست. فعلا با اولتیماتوم قضیه داره جلو میره. دو مورد به شدت خصومت بریتانیا و روسیه را نسبت به شخص شوستر افزایش داد و منجر شد که تلاش برای اخراج او کنند. شوستر قصد داشت نیروهای ویژه‌ای برای جمع‌آوری مالیات با قوای مسلحه در پادشاهی ایرانی ایجاد کنند، زیرا ارتش و نیروهای ژاندارمری تازه تأسیس از نظر او قادر به این انجام نبودند. ای بابا، نیروهای مسلح اصلا لال بشید. ایرانی‌ها حق دارن نیروی مسلحی مثلا داشته باشن مستقل و اینا. یه نیرو قزاق از تزار دستور میگیره، رضا شاه اونجا کار میکنه، خلاص. هر وقت کسی بلند شد صداش در آورد میزنیم همه رو میکشه. نیرو مسلح میخوای کی کنی؟ غلط میکنی. همین سادگی. پس میگه بزرگترین چیزی که باعث شد از شوستر خشم بگیرن چیه؟ میخواد نیروهای مسلح هم درست بکنه. این دیگه نشد دیگه. نیرو مسلح وابسته به حاجیت دیگه، چیز دیگه ای نمیخواد، نیاز نداری تو. بعدن میری جلوتر میگه آقا رضا شاه ملی بود تا خرتناقش ملی بود. آره هر وقت میلیون ما خواستن نیرو مسلح اجازه بدن، پس چرا انگلیس منفجرش کرد؟ پس چرا به این موجود در درجه سرلشکری داد؟ عجب اینجوریه؟ ما بعد از شما بپذیریم؟ بابا نیروی قزاق خودش نوچه روسیه است. اصلا آدم دیوانه میشه از این همه فحاشی سیاسی که بهش میشه. هر وقت اینا خواستن کارهای مستقل کنن، انگلیس و روسیه منفجرش کردن. ولی به این یه نفر اصلا درجه میدن. میدونی این عشق عزیز دله. نیروهای مسلح شوستر باید در خدمت خزانه‌داری قرار می‌گرفتند، شامل 1000 نفر و برنامه‌ریزی شده بود که این نیروها به 10,000 نفر و بیشتر از آن کم کم برسند. برای رهبری این گروه شوستر می‌خواست یک افسر بریتانیایی سرهنگ استوکس را استخدام کند که با ایران آشنا بود. تازه این شوستر یه مقدار تاکتیک هم زده ها. اول گفته می‌خوام یه افسر بریتانیایی بیارم که به ایران آشنا باشه. تازه با این خود انگلیس با این مخالفه. این عجیبه. او در ارتش هند خدمت کرده بود و به تازگی یک مأموریت نظامی در تهران به پایان رسانده بود. او به طور روان فارسی صحبت می‌کرد، همین افسر انگلیسی، پدرسوخته‌های انگلیسی‌ها، و می‌خواند و می‌نوشت. انگلیس میگه باشه، حالا که می‌خوای رأس این نیروهای نظامی رو از یک از افسرهای انگلیسی داری، باشه بیار. ولی روسیه میدونی چی گفته؟ یک اشکال جزئی گفته. روسیه گفته که نیروهای شما هیچ اختیاری در مناطق شمال ایران که تهران هم توش نباید داشته باشن. اصلا آدم مشعوف میشه. چون که انگلیس عصبانیه ورداشته، شوستر میگه مسئول نیروهای نظامی رو میذارم یه انگلیسی. میگه اشکال نداره برو کارتو انجام بده. ولی روسیه هم پاره این نقاط نظر داره اینجا، اگه اشکال نداره. نقطه نظر جزئیه، میگه فقط تو قسمت جنوبی ایران میتونن اختیار داشته باشن اینا. بعد دیگه از این بهتر نمیشه. گفت این کار به منظور به رسمیت شناختن اقتدار روسیه در مناطق شمالی ایران باید باشد و شوستر گفت از پذیرش این شروط خودداری میکنم. این اصلا کلا نقض قوانین ایران ها. این اصلا فحاشی. این متنی که دارم براتون میخونم فحاشیه ها. ما رفتیم یه دونه مستشار از آمریکا آوردیم، انگلیسی‌ها میگن زود اخراج نابهنگام کنید. میگه میخوام ارتش درست کنم، میگه ارتش نفر انگلیسی بذار اونجا. میگه نفر انگلیسی میذارم، میگه تو مناطق شمالی ایران باید اختیاراتی نداشته باشه. این الان مثلا واقعا مجلس میتونه کاری بکنه؟ این خطوطی که اینجا هست فحاشی سیاسی، اصلا هیچ معنی دیگه ای نداره. این نوع اعمال سلیقه نقض غیر قابل انکار حق حاکمیت ایرانیان بود.
در حالی که حتی این حق در پیمان روس و انگلیس 1907 هم به رسمیت شناخته شده بود. آقا یه پیمانی بود 1907 نوشته بودن، ایرانو بین روسیه و انگلیس تقسیم کرده بودن، خودشون شمال داده بودن به روسیه، جنوب دادن به انگلیس. میگه تو او پیمان هم چیزایی نبود. این دیگه فحاشی کامله. حتی اینا رفتن پیمان نوشتن، کشور ما رو تقسیم کردن، روشون نبوده این چیزا رو توش بگنجونن. ولی حالا که مجلس مبتنی بر مردم اومده میخواد کار کشور رو ببره جلو، پیمان خودشون رو هم اصلا اون پیمان رو قبول نداریم ما. روس و انگلیس پیمان نوشتن، یه چیزایی به خودشون تقسیم دادن بر اساس لاتبازی و اشغال نظامی. ولی میگه حتی تو اون پیمان هم چیزایی نیست که اینقدر دخالت بکنن. و مورد دوم به این موضوع مرتبط است، زیرا شامل نمایندگی‌های روسیه و بریتانیا بود. برادر شاه پیشین پرنس شاه السلطنه تلاش کرده بود که تا بازگشت محمد علی میرزا را به تخت به کمک روس‌ها ترتیب دهد. در سپتامبر 1911 برادر شاه، همون محمد علی شاه که مجلس به توپ بست، میبینه که بین نمایندگان مجلس اختلاف شده، روس و انگلیس هم دیگه هی میان جلوتر، هی مجلس رو تحت فشار قرار میدن. گفت اصلا یه چیزی کودتا میکنیم دوباره شاه برگرده. این شاه جوان 11 سالشه، همون گندلات خودمون رو میخوایم، محمد علی شاه بیاد. ملاحظه کنید تلاشی که به لطف استعداد و شجاعت نظامی یپرین خان شکست خورد که در آن زمان به مقام فرماندهی ارتش در شمال ارتقا یافته بود. میگه یپرین خان این چیزو ادبش میکنه، این برادر شاه سابقو. به زودی پس از آن در 4 اکتبر دولت تصمیم گرفت تا اموال شاهزاده سرکش را مصادره کند و نمایندگی‌های مربوط را از این اقدامات مطلع کند که به دلیل وضع محافظه‌شده شاهزاده. آها ببین چیکارش رو اینجا لو میره که برادر شاه میخواد بره کودتا کنه به کمک روسیه و محمد علی شاه رو برگردونن. به هر ترتیبی که هست این عملیات لو میره. یپرین خان که رئیس پلیس بود و بعدا هم میگه ارتقا پیدا کرده به رئیس فرماندهی ارتش شمال ایران. خب یپرین خان میدونیم که آدم درستی بود دیگه. میگه این میره سر میرسه و میخواد کلا مصادره کنه اموال این شاه رو به عنوان خیانت به کشور. ژاندارم های خزانه‌داری اقامتگاه اصلی او را که در باغی نزدیک به دفتر خزانه‌داری شوستر بود و برخی از همسران و فرزندان او در آنجا زندگی می‌کردند تحت نظر گرفتند. در حالی که آنها مشغول تهیه فهرست اموال بودند، توسط قزاق‌ها از آنجا اخراج شدند. به به، اسم قزاق که میاد نسیم خنکی در قلب من میوزه. این آقای رضاخان اونجاست. یه نفر رفته به کشور خیانت کنه، کودتا کنه، شاهی رو که مجلس به توپ بس ببنده برگردونه. یپرین خان که از انقلابیونه میره اینو دستگیر کنه، اموالش هم مصادره کنه، باش برخورد بکنه. قزاق‌ها میریزن اونجا لاتبازی، برید بیرون. هماهنگ دیگه هماهنگ هم با روسیه. نمایندگی روسیه وارد میشود و ادعا میکند که بر اساس وام‌ها و امتیازات قبلی این ملک زیر نظر دولت روسیه است. میگه این ملک و کل این آدم تحت الحمایه ما هستن، نمیتونیم مصادرهش کنیم. هر کس میخواد به کشور خیانت کنه این تحت الحمایه روسیه است. بعد تازه میگه اموالش میخوایم مصادره کنیم، میگه از ما وام گرفته، اموال این آقا وثیقه پولی که باید پس بده، دست به اموالش هم نمیزنید. گفتن که مالک اصلی در واقع یک تبعی روسی است. علاوه بر به اقدامات خود نمایندگی بریتانیا وارد شد. وزیر مختار روسی مدرکی ارائه کرد که گفت چی؟ اینها به بانک امپریال وام دادن و وثیقه است و از این حرفا. یعنی هم روسیه هم انگلیس پدر سوختا وارد میشن از کنن. ببین زمانی که برادر شاه میخواد توطئه کنه نمیتونن اینو دستگیر کنن، روسیه و انگلیس میپرن وسط. بعد پلشت ترین نیروی اونجا نیروهای قزاقن، پلشت ترین نیرو که اصلا رئیسشون کلا روسیه، تا حالا هم که مشغول کشتن آزادی خواهان بودن. ببین اصلا عجیبه. بعد میگن آقا رضا شاه آدم مستقلی بود، رفت اونجا شد شاه. عجب داریم یه همچین جادوگری؟ هنرش چی بوده؟ خوب میخونده، خوب میرقصیده، کلاهبردار خوبی بوده. کوچکترین مانوری میخوان بزنن این بدبختا نمایندگان مجلس روسیه و انگلیس تو نطفه خشکش میکنن. اول با دسیسه، بعد با رشوه، بعد با دخالت نظامی. مسخرهمون کردید؟ آدم مستقلتونه این؟ بله دیگه میشه آقا دروغ بستن به تاریخ اینقدر خوبه. یه شبکه درست میکنین، 4 تا خانم آرایش میکنن، میان جلو دوربین ابیخ دروغ میگی، میری جلو میکوبی میری جلو. میشه ملت قهرمان و آگاه ایران. همه میپذیرن، توجیه میشن، بعد بدبخت میشن میگی ما نبودیم. میدونی پلشترین نیروهای تاریخ رو میریم پشت سرشون، بعد میگیم ما نبودیم، ما آگاه بودیم ولی ما نبودیم، بدبخت شدیم و اینا.
به تحریک وزارت خارجه انگلستان تایمز مقاله‌ای چاپ کرد در مورد مورگان شوستر و او را فردی غیر منصف و بدون پایه میگه بار تخریب چهره مورگان شوستر شدن دیگه. دیدن این آقا میخواد اصلاحاتی بکنه که به نفع بریتانیا و روسیه نیست، شروع کردن مقاله نوشتن. در 21 اکتبر 1916 شوستر در تایمز جوابیه به نامه مربوطه داد و سعی کرد احساسات سخاوتمندانه و آزادیخواهانه مردم بریتانیا را تحت تاثیر قرار دهد و حقوق مردم مظلوم ایران در برابر دخالت‌های ناعادلانه آنها توضیح دهد. ببین چقدر این شوستر هم آدم آگاهیه. شما یه لحظه به اینا خوب فکر کنید، اینا خیلی مسائل مهمیه. مجلس رفته شوستر رو آورده که مسائل مالی رو به سامان کنه، همزمان برادرش رو خیانت میکنه که برن روسیه کودتا کنه. رئیس پلیس میره که این برادر شاه رو بگیره، قزاق‌ها میریزن نمیذارن. انگلیسی‌ها بی خودی میگن از ما وام گرفته وثیقه است اموالش هم مصادره نکنید. بعد در مقاله های لندن مطلب می‌نویسن که شوستر آدم بدیه. چرا انگلیس این مقاله رو می‌نویسه؟ پاسخ: میخواد مزه دهن آمریکا رو بفهمه، میخواد ببینه دولت واشنگتن چقدر حاضره بره پشت سر شوستر. وقتی انگلیسی‌ها میبینن که واشنگتن زیاد تو باغ نیست، التیماتوم میدن که شوستر رو بندازید بیرون. انگلیس بسی پدر سوخته است. یعنی هر بخش از تاریخ اون رو نگاه میکنی یک شطرنج اهریمنی لامصبا بازی کردن، به جز یه بخش کلیدو میدن به رضا شاه میرن و این مرد محترم ایران رو اتو شپش در میاره. این یه بخش رو ولش کن، بقیه‌اش همش کارهای انگلیس منطقی بودن. این یه بخش چطور خود پیش اومده بررسی هم نکنه کسی اینجا این چیزا رو. مثل همون داستان شیخ فضلالله نوری بود، کردنش رئیس آزادی خواهان ایران، خمینی واسه اون انقلاب اسلامی گفتمان درست کرد با جلال آل احمد. این هم همون جوریه. کتاب نباید در این زمینه بخونید، فکر نباید بکنید، و سعی کنید احمق باشید و بپذیرید. به هر حال اینها میان یک نامه رو در تایمز می‌نویسن، شوستر میره پاسخ میده، میگه بابا دیوانگان، مگه شماها لیبرال نیستید مردم انگلیس؟ اینا نمیذارن ما میخوایم قوانین اداری رو به سامان کنیم و امور مالیه رو به سامان کنیم. بعد به من فوش میدن تو مقاله، ولی مقاله اثر خودشو میذاره. انگلیس میبینه که وزارت خارجه آمریکا واکنششون نمیده، میفهمه که این شوستر تنهاست، یعنی واشنگتن پشت سرش نیست، و اینجا دیگه مقدمات این آماده میشه که الحمله واشنگتن اینجا برامون هزینه درست نمیکنه. دقت کنید که در اون زمان واشنگتن هم قدرت اصلی دنیا نیست. با وجود اینکه قدرت اصلی دنیا نیست، انگلیس یه کمی زیر زبون واشنگتن رو دید تستی میگیره ببینه وضع چیه، ببینه خیلی خبری نیست. برای حل مسئله، زمانی که دولت تزار مطمئن شد که واشنگتن از شوستر حمایت نمی‌کند، شما اینجا ارتباط هماهنگ مسکو و لندن رو می‌بینی. به پلیدترین شکلی با هم همدستن که مجلس رو بزنن زمین. همین هدفشون دوباره با هم یکی شد. برای حل و فصل موضوعات تزار مطمئن می شود که واشنگتن پشت سر شوستر نیست. نمایندگی روسیه به دولت ایران التیماتوم می دهد و دستور می دهد که شوستر باید برکنار بشود. مشاوران خارجی را از این به بعد بدون توافق نمایندگی روسیه و بریتانیا استخدام نمی کنید. ببین شما تو دستور تو خدا نگاه کن، دستور میده به دولت و مجلس ایران، متن دستور: التیماتوم می دهیم که شوستر را اخراج کنید و هر گونه مستشار خارجی بدون هماهنگی بریتانیا و روسیه نفرستید. من این سوالی دارم، چرا در التیماتوم روسیه میگه بدون هماهنگی ما و بریتانیا؟ عقب با تو بریتانیا همراهه؟ ای نامردا. تو التیماتوم روسیه بهش میگه بدون هماهنگی ما کسی نره توی کشور. مطلب بعدی: هزینه جابجایی نیروها از روسیه به ایران را بدهید. پدر سوخته میخواد بیاد کشور رو اشغال کنه، میگه هزینه لشکر منم پرداخت کن. این التیماتوم روسیه است به ایران که شوستر رو بندازید بیرون. یعنی یه آدم حرفه‌ای رو از آمریکا آوردن کارا رو به سامان کنه، هر موشی بود اینا دووندن، بعدم زیر زبون آمریکا رو کشیدن، دیدن آمریکا خیلی دنبال نیستش که اینجا مثلا سرمایه‌گذاری یا سیاسی بکنه، گفتن ای بابا آمریکا پشت سر این شوستر نیست، آدم تنهاییه، التیماتوم بندازیمش بیرون. لازم نکرده ایشون بانک درست کنه، مالیات درست کنه، این اصلا مال ایران نیست، اینا مال ایرانیات باید هم تو شپش برن. بعد رضا شاه رو میاریم تو شپش درشون میاره، اون قسمتش مشکل نداره، فعلا میخوایم بفرستیم تو شپش. التیماتوم پس از 1 ماه
منقضی شد بدون اینکه نمایندگان آن را بپذیرند. عملا نمایندگان اولتیماتوم روسیه را رد کردند.